که از او خدماتی که مسئله برق 4 ولسوالی است که واقعیت مردم شریف ولسوالی سخت پریشان بودند. 1 سال میشه معراج صاحب اداره محلی همه ولسوال صاحبا که گفتیم حتی مردم حاضر هستند که خودشان پولشان را جمع کنه و بعضی امارات به صورت قسطی برایشان بده که نصیب بود و این وعده الله جل بود که امارات خودی او توانست که بار را برداره و این موضوع 4 ولسوالی امروز افتتاح میشه. امیدوار هستیم که در آینده بسیار نزدیک افتتاح پروژه سب استیشن پل هاشمی که در حوزه غرب یک انقلاب خواهد آورد در بحث برق و برق 2 کشور وارداتی را به همدیگر رنگ خواهد کرد و ما می توانیم از او بعد ولسوالی های شندن، ولایت فرا و غیره تحت پوشش قرار بدیم، هم به ابتکار و زحمت دید اداره ریاست عمومی برشنای افغانستان انشاءالله که هر چه زودتر امضای او و کارای اداری او که تا خیلی حد حسب معلومات ما پیش رفته او صورت بگیره و ما از این مسئله انشاءالله العزیز مستفید شویم. هرات یک استعداد قوی برای سرمایه گذاری داره و میبینیم که در جانب برشنا از چندین جهت امورات شروع شده که برق هرات و به وسیله هرات برق زون غرب و جنوب غرب انشاءالله العزیز خودکفا بشه و از واردات ما و شما مستغنی بشیم.